ناحیه رودکی است از زندگی و شرط و شرایط شخصانی دارای معیوبیت 7820 شخص دارای معیوبیت است. نفقه آنها از جانب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی پایین برده شد که لغو شد، بیکار شد. سال به سال پروسنت ها زیاد شده ایستادن. این در دست ما و شما نیست. خیلی توقعات میکنی چیکار میکنی؟ خداوند هر آدم داره نمیتونه فرزند کسلی را. برای من نمیخوام که دیگر کودکان دارای معیوبیت چنین عذاب رو بینم. یک اقدام بسیار جالب غیر انتظار از طرف ناحیه رودکی گرفته شده. شخص دارای معیوبیت نه تنها برای خودشان و برای زندگی خودشان شرایط فراهم میارن، برای مردم اطراف هم یک مادر من طول یک سال فراش بودن در حجتخانه چی کوچه در مؤسسه تعلیمی و برای چی سبب؟ برای اون سبب که کودک دارای معیوبیتشون در مکتب با کودکان سالم خونه. بیننده عزیز، برای ادامه ویدیو گزارش ما را از شرط و شرایط و کار و فعالیت شخصای دارای معیوبیت داشته ناحیه رودکی دیدن کردن یک لحظه تنفس و پیشنهاد میکنیم برای شما کار در کشورهای اروپایی را. اگر شما میخواهید برای جای کار دائمی در کشورهای اروپایی تامین باشید، پس از خدمت رسانی شرکت آینده درخشان استفاده برید که این شرکت برای شما توسط کشور ترکیه روادید آماده میکند. یعنی تا رسیدن به ترکیه شما میتونید کدام حجت ها را جمع آوری کنید و چقدر مبلغ لازم است و در ترکیه وقتی که رفتید نماینده این شرکت برای شما جای اقامت تیار میکنند و در این برابر تا گرفتن ویزای کشور اروپا برای شما یک کار موافق به طبع دلتون و معاش در کاری در ترکیه نیز پیدا میکنند و همزمان شرکت آینده درخشان برای شما تحصیلات را در تمام دانشگاه های ترکیه شرایط فراهم می‌آورد که به سپردن امتحان شما میتوانید به این یا آن دانشگاه های ترکیه داخل شوید. حتما از خدمت رسانی شرکت آینده درخشان که تاجیک بچه‌هان در ترکیه تشکیل کردن استفاده برید و من تمام اطلاع را در جای اپیسن، یعنی در جای شرح بیشتر میگذارم. فکر میکنم که از خدمت رسانی شرکت آینده درخشان برای تحصیل در دانشگاه های ترکیه و برای جای کار دائمی در کشورهای اروپایی استفاده برید، پشیمان نخواهید شد. ادامه ویدیو را میبینیم از ناحیه رودکی. درود بیننده از شبکه اجتماعی دلیر مالی، امیدوارم شما خوب، خوش و سلامت و سرحال و سرپول هستید. ناحیه رودکی است و ما قرار داریم در بینای تشکیلات جمعیتی معیوبان ناحیه رودکی که امروز میخواهیم از زندگی و شرط و شرایط شخصانی دارای معیوبیت داشته در ناحیه رودکی با شما صحبت کنیم و یک اقدام بسیار جالب غیر انتظار از طرف ناحیه رودکی گرفته شده است برای شخصای دارای معیوبیت که باید نمونه عبرت باشد برای رئیسان دیگر شهر و ناحیه ها. یک بار همراه داخل تشکیلات میشیم، با رهبر جمعیت در ناحیه رودکی صحبت میکنیم، بعدا میریم اون اقدام برای شما معرفی میکنیم. رفتیم. بیننده عزیز، در نزد ما رهبر تشکیلات جمعیتی معیوبان همین خیل حرکت معیوبان خطا نکردین در گرفتن اینو. تشکیلات جمعیتی معیوبان حرکت در ناحیه حرکت نام دارد. نام خودتون با اجازه. حیدر فیقبالجان سفرخوجایویچ، رهبر تشکیلات مذکور میباشم. سلام. در جمع در ناحیه رودکی چند نفر شخصی دارای معیوبیت داشته به قید گرفته شده است؟ خب 7820 شخص دارای معیوبیت است. کدام نمودها؟ خب در اینجا سیندروم داون هستند، پولیومیلید هستند، فلج معاینه سر بسیارتر به قید گرفته شده است سالهای اخیر. در اینجا هست میکروسیفالیا، گیدروسیفالیا و دردهایی که بوغون و ستوموره هستند. همینها بسیارتر هستند. ولی ما از شرایط و وضعیت این بیش از 7000 شهروند ناحیه رودکی میخوایم پرسیم که اونا حق و حقوق برابر دارن یا که براشون کدام محدودیت ها هست؟ البته اون نفرانی که اعضاگی تشکیلات ما را علاقه سزاوار شدگان که اینا زیاده از 1500 نفر شخصی دارای معیوبیت هستند، از اینها 720 نفر کودکانی دارای معیوبیت هستند. البته منتظم در یک صبح 4-5 مرتبه خب واخوری های فرهنگی فراغتی هم باشه، در اونجا حقوقی هم گذرانده می شود که اویدی کنونسی حقوقی معیوبان و قرار 600 حکومت جمهوری تاجیکستان گفته میگذاریم. البته شخصانی دارای معیوبیت خب نسبت به سالهای اخیر خیلی هم خوب است شرط شرایطشون. اون نفرانی که اعضاگی تشکیلات ما رو دارن و برای اعضای تشکیلات شدن چه لازم است؟ برای اعضاگی تشکیلات ما همونقدر ما سوده کردگی هستیم که نسخه شناسنامه در کار است، کاغذی که معیوبیت اونها رو تصدیق میکنن با اصطلاح تگ، دو صورت 3x4 یا یک رقم تلفنی که انیق مقصد ما با آنها تماس برآورده. بعضا ایرادها ما از طرف شخص دارای معیوبیت داشته شب وقت‌های اخیر زیاد میفهمیم که یعنی نفقه آنها از جانب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی پایین برده شد که لغو شد، بیکار شد. این خیلی شکایت‌ها با شما میشود یا نه؟
البته این شکایت‌ها به ما میشه توجه شما میدونیم ما تشکیلات جمعیتی هستیم این چیزها رو ما بسیار تلقین میکنیم وقتی که ما مقصد عرض شکایت‌های و رو ما تو رئیس بیز ناحیه میبریم البته در اونجا خیلی شما میدونید از جانب اساسدار اصول وحدت ملی علاقه سال به سال پرسنت ها زیاد شده ایستادن این در دست ما و شما نیست البته حکومت جمهوری تاجیکستان این چیزا رو دیده برآمده ایستادن حالا اطراف همین بنا میخوایم صحبت کنیم بنای مذکور خیلی ما و شما میدونیم از حکومت ناحیه رودکی قطعه زمین رو جدا کردن و هر یک چیز با راست خدا میشود وقتی بنا رو زمینش رو جدا کردن ما علاقه پروژه ها نوشته بودیم به سفارتخانه استرالیا در شهر مسکو سفارتخانه استرالیا در همون زمان گفتن که ما لایحه شما رو دستگیری میکنیم و زیاده از $40,000 در همون وقت که سال 2018 سال بود علاقه مبلغ جدا شد با دستگیری حکومت ناحیه رودکی و والدینانی که کودکان دارای معیوبیتشون رو به مرکز ما میبرن بینای بسیار خوشتر زمانه‌ای ساختیم که تجهیزات و تکنیکی که در نوار دیده ایستاده این اوروی شد اینا همش از کدام آدم 40,000 این تجهیزات این ورزشی که هست این آموزشی که هست اینا از کدام حسابن اینها خیلی ما شما میدونید از جانب سرپرستان محلی و تندری وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی جمهوری تاجیکستان که ما با کودکان دارای معیوبیت توانبخشی بسیار میکنیم از همون بسیار جدا میشه چند حجره کاری هست اینجا 10 حجره کاری است 2 تا حاجتخانه است 2 تا حمام است خب یک حاجتخانه بیرونی است کدام سن و سال میتونن اینجا بیان مشغول خب از 1 تا 3 ساله ما مداخله سری وقتی کودکان دارای معیوبیت داریم از 3 تا 6 ساله کودکان با توانبخشی فرا گرفته میشوند و در سنی 6 ایون مکتب که سر شد ما اونها رو با تیاری به مکتب تیار میکنیم و آنها رو به خانش اینکلوز فراگیر علاقه واگذار میکنیم. حال در همین مرکز چند کودک ثبت شده؟ فقط در همین مرکز ما زیاده از 62 نفر کودک دارای معیوبیت است. ما این چنین مرکزهای هم به مانند همینها 2 تا دیگر داریم. 2 تا دیگر که یک تا در جماعت سرکشتی حاضر در ناحیه سینا گذاشتگی است، یک تا دیگر در جماعت گلستان که عین زمان ناحیه شاه منصور گذاشتگی است. حاضر نفری که از این مرکز دورن یعنی راهشون خرج راه اونا حساب خیلی پدر و مادرن نه؟ البته حساب پدر و مادر است. آشخانه اینجا هست تا آشخانه فعال است؟ بله. آشخانه چه خیلی است. وقتی کودک بله. این درش هم خوبه. شرایط آشخانه اینجا بچه‌ها خوراک میپزن یا خوراک میخورن اینا؟ اینجا خوراک میپزن تنها خوراک. خیلی ما شما می‌دونیم در تشکیلات ما کودکان دارای معیوبیت با همراهی والدیناشون می‌بینن. والدین در یک اتاق درس روانی میگیرند که از حالت برآوردن استرس که کودک دارای معیوبیت که پدر مادر صاحب شد البته یک استرس وزبین است برای والدین. خب در یک اتاق دیگر کودکان توانبخشی میگیرند. حجره عافیت بخشی بلسین. بله. اجازه است بدونید؟ بله. باز ما پیش کردیم. جا علاقه کودکای زیاد. والدین عزیز. سلام علیکم همه کسا. سلام علیکم. تشویش ندادیم با اجازه. خب در اینجا اتاق توانبخشی است که در اینجا مادر کودک حاضر خب توانبخشی رو آموزنده در خونه‌شون به مثل همین با توانبخشی گیرن کودک. این چند نفر کارمندای شما اینا؟ بله اینا. اینجا مادران یاد گرفتین؟ بله مادران باید نگاه کرده همین توانبخشی رو در خانه هم کنن برای آنکه اینها در یک هفته 2-3 مرتبه در نزد ما دیگر روزا در نزد والدینن چه خیلی ما شما میدونیم بهترین توانبخش در زندگی مادر کودکی دارای معیوبیت میشه. برای چی ما همیشه با مادرها توجه میکنیم؟ پدرها رو مد نظر میکنیم برای چی؟ خب پدران چه خیلی ما میدونیم حوزه اگر همینجا پرسیم 90% شهروندی مخصوص شهروندی نه مهاجرت مهنتی روسیه رفته هستن. ولی بسیارتر ما با قتی کار میکنیم بیا قتی کار میکنیم برای اینکه صاحب خانه همونو هستن. اوچه جناب سلام علیکم با اجازه اون کس که صحبت کنه اگر امکان باشه خوش باشه. شما اینجا معلم هستین؟ ها من مربیای والدینم. از والدینو؟ انا جورای برای قامت چی نام داری؟ قام نمیزنی؟ چی نام داری؟ بیا خیلی چی نام داری؟ امین جون. گپ زن من امین جونه. امین جون نام داری؟ چند ساله‌ای؟ گپ نمیزنم. چی مشکل داره دادر جای وای اوتیسم داره. اوتیسم داره. اوتیسم چه تبابت میکنه اینجا چی مشکل هست؟ اینجا مربی و قطعی امی کودکای اوتیسم داشتگی بو کرد چکاو اویناوی مخصوص قطعی امینو کار میکنه.
در روز چند ساعت هم خیلی مشغولیت هم خیلی بند شدن هست؟ در یک روز تو 12-13 والدین خطی در یک روز ما کار میکنیم. دوام روز هم اینجا میسته کودکان که ساعت معین میستن و میرن؟ نه ساعت‌های معین خطی میستن. ساعت‌های معین. والدین از اینجا خدمت رسانی ها رایگان است یا که اون مقدار مبلغ هست؟ یک کم طرف اعضا حقی دارن. ماهش 10 سومون یعنی در سالش 120 سومون میشود در سالش. این اعضا حقی که هست که از جانب وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان جدا شده است و این مبلغ بهره کودکان رو به مرکزهای دلخوشی بردن، کودکان رو به مقصد جاهایی که هست در اینجا من چهارباغ است اینها رو راهگیری رو کرده میبرم برای همین صورت صرف میشه. چی دفتر چی روچکه همین ها صرف میشه. بچه من چی نام داره بچه جانی ما؟ علی جان. علی جان چند ساله؟ 5 ساله میشه. 5 ساله؟ آفرین. چی مشکل داره علی جان؟ فلج معاینه سره. خواهش معاینه سر؟ راهی تبابتش چی میگن اینا؟ خیلی حرکت فقط نمی جسمانی حرکت میکنی میفهمونی. انشالله بهتر شده است؟ شکر راست میسته میقپره میگرده گپ میزنه یک گپای گودکیشه. ای میبردم. نه شادی کرد. در مرکز چه شرایط دارین شما؟ شرایط من خیلی شکر. اینا بغیر از پفک تو با چی هست؟ چه مشقی نمی دکترو مشق میکنن قدشون لگاپید میگیرن. خیلی شکر سوزه. مسئله چرابینای فرهنگی و جمعیتی چی هست؟ هسته ها شکر هر یک پرازنیکو میشه میگیریم و نوروز سال نو همه همیاره. بعضا مادر و پدرایی را میبینیم که اگر فرزنداشون دارای امکانیت معیوبیت که به دنیا آمد رو هفتاده میشن الکی خسته میشن نمیدونم چهره هاشون غمگین در لباشون فقط گریه در چشماشون. چه خیلی کنیم در همین حالات به همون مادر و پدرها چی مصلحت میتین؟ چی مصلحت میتیم؟ خیلی توقعت میکنی چیکو میکنی؟ خیلی خداوند هر آدم در نمیتیه فرزندی کسلی را خداوند هم آدم نمیدونه با همو بگویم که کودک کسلی برداشت میکنه همون دم میتیه خیلی یک شکر میکنی خدا میگه ای بد نکنه هر خیلی هم باشه فرزند چند فرزند داره؟ شکر 3 تا دارم دیگراش سود انشالله شکر خدا با هم از ادامه علی جان را دوست می‌داریم بخیره خیلی بوی دیگه در نظر ما بیننده سبب از اینه که ما به این جمعیت آمدیم به این مرکز تماما چیزی دیگر است. ما گفتیم همون سورپرایز یعنی جای اساسی خبری که ما به ناحیه رودکی آمدیم برای شرایط و وضعیت شخص‌های دارای معیوبیت داشتن نشون دادن. این تماما مسئله دیگر. البته بچه‌ها گفت میگن که دلیل شما فقط از مشکلی و کمبودی میگن اجازه عبدالله جان نوار گرفته است. ما اگر که واقعا چنین پیشروی‌ها چنین دستاوردها چنین دستگیری‌ها رو اگر ببینیم و نگیم من فکر می‌کنم باید خیلی به وجدان و به انصاف باشه دیگر نگوی. بخصوص همین برادر ما راهبر جمعیت وقتی که زنگ زد اون خبر خوش برای ما گفت که نماینده‌های دیگر شهر و ناحیه‌ها یعنی افرادی که در دیگر شهر و ناحیه‌ها دارای امکانات معیوبیت هستند اونها خواهش کردند که شما بیاین برای نمونه رودکی را سیامکه کنین یعنی ثبت کنین تا اینکه رئیسای ما هم ببینن. ما به همین خاطر آمدیم. با فخر با اطمینان گفتم میتوانم که من 540 نفر کودک دارای معیوبیت رو الکی در مؤسسه‌های تعلیمی چی ناحیه رودکی و چی شهر ناحیه‌ای که گرد اطراف شهر دوشنبه است ماندگی هستیم. پیشتر چه بود یعنی دوره شوروی که خودتون خوندید چه حالت بود؟ وقتی من صنف 1 بودم مادرم نقل میگم من خودم عذابشون رو میدیدم. چی بود؟ یعنی کودکان ایزولیت بودن با اصطلاح. جدا بودن. بله جدا بودن در اینترنت‌های مخصوص. مادر من طول 1 سال چقدر من به شما گفتم رایگان فراش بودن در حجتخانه چی کوچه در مؤسسه تعلیمی و برای چی سبب؟ برای اون سبب که کودک دارای معیوبیتشون در مکتب با کودکان سالم خوانند و من فخر میکنم با چنین پدر مادر که مرا به وای رسوندن به چنین مرتبه ها رسوندن. برای من نمیخوام که دیگر کودکان دارای معیوبیت چنین عذاب رو بینند. برای این شعار من است یعنی اینکلوزیا باید در همه جا باشد. اینکلوزیا نه اینکه یک کودک دارای با سالم کودک دیگر قوم و ملت دیگر نژاد دیگر پوست باید یک جای باشن. کودک است البته. خب واقعا درود به اراده توانمندی همون مادرایی که کودکای دارای معیوبیت داشته را به وای میرسونن. درود به یک شما دست شما را میفشوریم از این دوری ها. بیرون از نوار ما یک صحبت کوتاه داشتیم با برادر راهبر جمعیت که آب دارد این مرکز و یعنی آب فقط برای خودشون نه علاوه با آب برای کیا میتین شما؟ ما توانستیم از چقری 35 متر آبی تازه بروریم و لابراتوری تصدیق کرد که آب تازه است و گرفتیم گرد نوا همسایه ها نداشتن
шукри худамона ҳамсоё додем ки дар як рӯз то 3-4 тонна алак масраф мекунанд. ин шукр аст ки мо метавонем. аз ин ҷамъият ҷамъу ҷам мо ҳисоб карда будем ба наздики як қубур вайрон шуда буд. гуфтем як аъзо ҳаққӣ ҷамъ кунем, қубурро таъмир кунем. 120 нафар ҳастанд. яъне бубинем ки шахсони дорои маъюбият на танҳо барои худашон ва барои зиндагии худашон шароит фароҳам меоранд, барои мардуми атроф ҳам як зиндагии дурустҳисобӣ ба қавли об таъмин кардан ва ин воқеан боиси дастгирӣ ва аҳсан офарини браво аст. як бор дига аз об бинӯшем ба иҷоза. бача рӯзата хурдӣ? салому алайкум. бинандаи азиз, мо дар маркази ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем ва он иқдоми ҷолиб ғайриинтизор мо барои шумо мехоҳем муаррифӣ кунем бо ҳузури бародарои Қанд. ин бародари мо Қандаҳор ном доранд. не саломат бошед. Суфиев Қандаҳор масъул, яъне нигоҳдори ҳамин чи аст инҷа, стоянка мегӯянд, таваққуфгоҳ. оз як лаҳза вазифашона иҷро кунанд. мақсади муаррифии мо ва омадани мо ба ноҳияи рӯдакӣ ва нишон додани зиндагии як гурӯҳи шахсони дорои маъюбият дар ноҳияи рӯдакӣ бо дастгирии роҳбари ҷамъият ба он хотир буд ки раиси нави ноҳияи рӯдакӣ ки 3 соли охир фаъолият дорад, барои эшон як таваққуфгоҳ ҷудо кард ва биёд бештар худашон шарҳ диҳанд. чӣ зарурат пеш омад ки шумо ҳамин таваққуфгоҳ аз раиси ноҳия пурсидем? хоб ростӣ раиси ноҳия вақте курсии роҳбарӣ даштам, албатта ман назди шумо омадаму оиди мушкилиҳои ҷамъият сухан кардам. дар ҳамон вақт бисёр дастгирии бисёрам карданд, яъне як марказамон соҳиби бино набуд, бино доданд дар ҷамоати Гулистон ва намедонам чӣ коре водор шуд ба ҳамин раис ки як рӯз гап задам, файруд карданду гуфтам ман хеле иқдом дорем, то аъзои бисёр дорӣ, ҳамон таваққуфгоҳ агир соҳибӣ куну, маблағи ба даст омадаро баҳри кӯдакони дорои маъюбият, баҳри шахсони дорои маъюбият мақсад сарф кун. аз ҳамон рӯз то ин ҷониба мо тавонистем аллакай ба 10-12 шахсони дорои маъюбият чи асобағал чи арбачаи маъюбӣ тақдим кунем. ин чизҳоро гуфтам. як бор ман ҳисоби метри мукааб мехоҳам ин таваққуфгоҳ нишонтон ки таваққуфгоҳи хурдам нест ва дар ҷои сер мошинам аст. аз оне ки имрӯз рӯзи якшанбе аст, ба ин хотир камтар аст мошин. чанд метри квадрати аст ин таваққуфгоҳ ки дар ихтиёри шумо гузошта шудааст? агар сода карда гап занем, дарозияш зиёда аз 200 метр асту паҳмоияш 8 метр аст. махфӣ набошад агар дар рӯз тақрибан чанд сомон ҷамъ мешавад? дар рӯз ҳам хуб шавад 200-250 сом мешавад. як мошин барои истоданаш чанд сом аст? 2 сомон. соатакӣ ё рӯзам бист? не ҳам як 200 метр мероя медроя. чанд боре ки бидроя броя. 200-250 сомон дар як рӯз. харҷу дахли ин таваққуфгоҳ чӣ қадар? масалан дар масъалаи андозу ино чӣ хел аст? хоб кормандони таваққуфгоҳ андоз аз даромад месупоранд. чанд нафар корманд дорем? 2 нафар корманд ва як фаррош дорем. ино ҳам шахсони дорои маъюбият ҳама шахсони дорои маъюбият ё дар оилаҳошон шахсони дорои маъюбияти 2 ва зиёда доранд. андози давлатӣ? андози давлат худи даромад? анаки шумо фикр кунед шахсони дорои маъюбият пурра коргаранд, андози даромад супорида намешавад, аммо андоз аз худи коргар ки маош мегирад супорида мешавад. тақрибан чанд сол шуд шумо ин таваққуфгоҳ гирифтем? 1 сол мешавад. 1 сол. дар ҳамин муддати 1 сол чӣ корро анҷом шуд? хоб дар ин муддати 1 сол бовар кунед тамоми чорабиниҳое ки бо шахсони дорои маъюбият гузаронда мешавад пур аз ҳамин маблағ аст. хоб чӣ хеле мо марказ дидем кӯдакони дорои маъюбият асбобҳои ёрирасон аз қабили арвачаи маъюбӣ, асобағалҳо, тиёқчаҳо пур аз ҳамин маблағ харидор мекунанд. чӣ хеле бо ман агар ёдрас кунам агентии ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ мекунад маошҳои коргароро, аммо шумо чӣ хел мебинед ин басанда нест. ҷамъият 1001 шикасту рех дорад. бале. муносибати дигар ронандаҳо бо шумо чӣ хел аст? масалан дар баъзе ҷо мебинед ки дағал муносибат мекунад, ака бепла ину мегӯянд. ака ваяш ки инвалидтар ваяш бепла. вая ки казме инвалидтар вая ҳамаша бепл ҷавоб метем. яъне барои дорои маъюбият дошта бо ройгон шумо. ройгон. пули акама бигӣ ки рафт. пули акама бите.
دودگی یعنی پول دودگی اینا تمام رو تاکسی های دائمی چه میشه با بعد تاکسی دائمی هم وقت میتیان میبرن اونا هم در روز یک بار پول میتیان یک بار میتیان اثر تو بگم میبرن مناسبت چون چه بعدن دخل مناسبت میکنن یا نه شکرانه خود نمیکنش که دقیقاً مناسبت نمیکنه. خود شرایط و زندگی دارای معیوب شخص دارای معیوبیت در ناحیه رودکی چه خیلی؟ من میشه شکرانه خودم ایامی اولا که کار کردن میگذارم. مثلا من میبینم که همین دوچرخه‌ای که شما میرونید خیلی کهنه است دیگه. چندی سال شد. برای نو کردنش یگون بار یگونجا مراجعت نکردین؟ 10 سال شد. 17 سال. 17 سال شد. یگونجا مراجعت نکردین؟ مراجعت کردیم خیلی معجوبت که مرا میتن باید وزن میموت غولی نمیگیره. چند کیلو وزن دارین؟ 80 زیادتر. 80. چی راهش هست که مثلا همین تکنیک و عربچه‌ها هم نو شوند؟ خب کجا باید مراجعت کنیم؟ اگر ای برادر ما خاندار سر کنیم از خاندار بله. نه از برادر ما خاندار سر کنیم این کس عربچه‌های معیوبی خودشون تعمیر میکنن. خودشون تعمیرگرن هم عربچه‌های معیوبی هم دوچرخه. اما از روز من خودم میشناسم به همین عربچه میگرند. اولون که من دیدگی بودم با این کس موتورسیکل های برای معیوب داده بودن نمیشود میگن. چی برای مخصوص همین دوست ندارن شما میکت میگرن دیگه؟ این معیوب خوبیش همینه که کمتر فیزالت که میشه. مشق میشه با آدم. شما تا جایی که فهمیدم استاد این کارو هم هستین؟ همش استادی خودم میکنم. ای حسابم کم کم درآمد میشه؟ میشه درآمد داره. یک چیز دیگر دارم. من بسیار وقت در اینترنت میبینم البته به عزت نفس نرسیم که در مورد اون که شخصای دارای معیوبیت داشته همیشه در خانه میشینن و بسیاری حالت پول میپرسن از مردم در اینترنت نشسته. ولی میبینیم که شما کار کرده هستین در زندگی برابر مردم سالم. به همین گونه برادرها چی فکر دارین؟ شما چی میگین؟ کدوم که شرایط داره روی کار کنه. در شهر وقت زمانه کار کردن خوبه. هم زیغ نمیشه هم زندگیش پیش ببره. ولی میبینم که پای پوش هم نداره برای راحتی خودتون است؟ نمیتونیم. چی با پای پوش پوشیدن نمیتونه؟ برای گرما دیگه در گرمی دیگه نمیتونیم. در گرمی دیگه نمیتونیم. سلامت باشین. چند فرزند دارین؟ 4 تا فرزند. سالم؟ سالم شکرانه خدا. سبب بیماریتون چی شده از زندگی؟ ای زینپویا کش افتادگیم. چون کرد؟ زینپویا غلطیدگیم. این تابلو را میخوام یک بار ببینیم عبدالله جون. و یعنی برای اونهایی که از این توقفگاه استفاده میبرند مبلغ سپرده شما از این توقفگاه برای دستگیری کودکان دارای معیوبیت در تشکیلات جمعیتی معیوبان ناحیه رودکی حرکت روانه میگردد. اون مرکز تشکیلات جمعیتی که امروز ما حضور داشتیم و دیدیم شرایطی که واقعا همین شرایطا بود. فقط ما از خانه تعلیمیش دیدن نکردیم. این مکتب است. این مکتب است. مکتب است که کودکان دارای معیوبیت من به شما گفتم پیش البته 520 نفر کودک دارای معیوبیت البته در مکتب بود. برابر کودکای سالم. من خوش میکنم از والدینی که فرزندای سالم داریم هیچ وقت در ذهن کودکاتون اینا جا نکنید که مثلا با یک کودک دارای معیوبیت باشه مبادا مناسبت اینا جا کنن. هیچ وقت اینا در ذهنشون جا نکنید و اونا حق برابر زیست دارن، تحصیل دارن. خاندار نگاه کنید. الان میبینید که خیلی جای روز یک شنبه باشه ولی شلوغه دیگه میره میام ماشینا زیاد. ولی این خیلی کم است. این باقی روزهای کاری با البته گفتی روزها اسپید نمیکنم و البته با یک کارگر دیگر ننیمت میکنم. سلام علیکم محمد. شما خوب هستین؟ سلام. از این توقفگاه چند سال شد استفاده میکنید؟ همین درون دو سومون. ها؟ دو سومون میگیره. نه چند سال شد استفاده میکنید در این نقطه؟ همین نقطه یک سال نشده. یک دقیقه بخشش. یک سال نشده. یک سال. همین اقدامی که رئیس نوعی همین توقفگاه به شخصای معیوب داده و اینا پولاشون برای خودشون صرف میکنن چه خیلی قبول دارین شما؟ اقدام خوبه ده برای معیوب. اقدام خوبه. خیر در خیر میشه. بله. سلامت باشین زنده باشین. فکر میکنم که اینجای ویدیو گزارش ما دیگه باید به انجام رسونیم. حرف دیگر بوده که بگیم؟ سلامت باشین. من دو حرف گفتنی هستم که خب مرحمت آخر سخنا را میشنوید. خود همین حکومت‌های شهر نویا همین اقدام کردن میتوانند. بگذار همین البته نگفتم میگذارم. البته بگذار همین چیز یک باعث چی باشد؟ باعث یک نمونه باشد که همین چیز به دیگر تشکیلات هم فایده خودش رو رسوند. بخصوص شما گفتید که راهبران دیگر جمعیت و تشکیلات از دیگر شهر و ناحیه خواهش کردن که ما بریم ویدیو گزارش تهیه کنیم. اونا چی شکایت دارن؟ چی دعوا دارن؟ البته چه خیلی ما شما میدونیم تشکیلات جمعیتی که شده البته یک مهری غیر دولتی زدگی از آنها. آنها کارهای میکنن که مقصد این ناگفتنی است. برای آنها البته یک مبلغ اینو چیز در کار است که جمعیت آنها پاستوار باشد باید. بله.
او رفت دیگه. آن خیلی ها هستند. به این هم نمیشه. بالا یک تاش پول نداد هیچ گپ نمیگه. به این هم نمیشه. خلاص از اونو چی خواهش میکنیم؟ اونو چی خواهش کردن برای چی ویدیوگذاریش تهیه کنیم؟ همین چیز رو مقصد یک خبرنگاری با استعداد تیر که همین چیز یک نمونه شود و همین چیز رو تلقین کنم به دیگر رئیسان شهر ناحیه ها. رئیس ناحیه رودکی چی بود نامناسبشون با اجازه؟ اسمتزاده عزیزالله عبیدالله. اسمتزاده عزیزالله عبیدالله برادر عزیز رئیس ناحیه رودکی، درود برای این اقدام شما. در برابر پرابلم و مشکلی هایی که ما از ناحیه رودکی زیاد میگوییم، برای که یکی از ناحیه های هممرز است با شهر دوشنبه و شاید در آینده نیز بگیم ولی همین اقدام واقعا باعث استودنی است. بچه‌ای که میگوید که دلیر با تعریف داشت، نه با تعریف نه، آشکارا گاه از واقعیت ها، از پیشرفت ها، از اقدام های جالب باید بگیم و خواهش میکنم از رئیسان دیگر شهر و ناحیه ها که با راهبران جمعیت یا با نفرانی که شخصای دارای موهبت هستند، از اونی که شما هر ساله کمک میکنید در عید رمضان و قربان و سال نو و نمیدونم استقلالیت و وحدت و اینا، بهتره که براشون یک همین توقفگاه میتید یا هر مرکز دیگری که منبع درآمد باشد، فرق نداره بغیر از توقفگاه، هر مرکز نقطه‌ای که باعث درآمد دائمی باشد، اونا دیگه همین چارابینای کوچکی خودشون میگذارن چخل که این برادر گفتن و در برابر خرج و دخلای خودشون دیگه حساب کتاب میکنن. شما دیگه جانتون خلاص با قول مسئولیتتون سبک میشد، هم به کار تامین میشن چند نفر، هم خرج و دخل شخصای دارای موهبت از داخل همون مرکز یا از اون نقطه‌ای که شما براشون میتید برآورده میشه. سراغ اسماعیل سامانی 62 کسر 2 هر وقت به ناحیه رودکی اومده حتما از این توقفگاه استفاده برید. زنده باد صلح، ثبات، آرامش در روی دنیا و در تاجیکستان. پدرود تا درودهای دیگر. پیشنهاد میکنیم برای شما کار در کشورهای اروپایی را. اگر شما میخواهید برای جای کاری دائمی در کشورهای اروپایی تامین باشید، پس از خدمت رسانی شرکت آینده درخشان استفاده برید که این شرکت برای شما توسط کشور ترکیه روادید آماده میکند. یعنی تا رسیدن به ترکیه شما میتونید کدام حجت ها را جمع آوری کنید و چقدر مبلغ لازم است و در ترکیه وقتی که رفتید نماینده این شرکت برای شما جای اقامت تیار میکنند و در این برابر تا گرفتن ویزای کشور اروپا برای شما یک کار موافق با طبع دلتون و معاش در کاری در ترکیه نیز پیدا میکنند و همزمان شرکت آینده درخشان برای شما تحصیلات را در تمام دانشگاه‌های ترکیه شرایط فراهم می‌آورد که به سپردن امتحان شما میتوانید با این یا آن دانشگاه‌های ترکیه داخل شوید. حتما از خدمت رسانی شرکت آینده درخشان که تاجیک بچه‌ها در ترکیه تشکیل کردن استفاده برید و من تمام اطلاع را در جای اپیسن، یعنی در جای شرح بیشتر میگذارم. فکر میکنم که از خدمت رسانی شرکت آینده درخشان برای تحصیل در دانشگاه‌های ترکیه و برای جای کار دائمی در کشورهای اروپایی استفاده برید، پشیمان نخواهید شد.